کمک 1 میلیارد دلاری عربستان سعودی به لبنان برای مبارزه با بنیادگرایان افراطی. سعد حریری، کمک عربستان برای حفظ امنیت لبنان است. اجلاس مجمع عمومی ملل متحد، بررسی حملات اسرائیل به غزه به درخواست کشورهای عربی. سفر آخوند روحانی به شهر کرد، همزمان افزایش پارازیت بر تلویزیون‌های ماهواره‌ای، کنترل و سانسور اینترنتی و دستگیری هموطنان بختیاری. Wants to take the 22% remaining that we need our state to be on if it wants to be viable. حنان اشراوی عضو کمیته اجرایی سازمان آزادی بخش فلسطین در مصاحبه با فاکس نیوز میگوید تا زمانی که اسرائیل بدون هیچ حسابرسی و با مسئولیت کامل عمل میکند و به شهرکسازی خود ادامه میدهد و فلسطینیان را به قتل میرساند، بحران غزه حل نخواهد شد. حنان اشراوی میگوید اسرائیل دنبال شیطان سازی علیه مردم فلسطین است. نتانیاهو گفته بود فلسطینیان مرده چهره زیباتری دارند. مقام های اسرائیلی می گویند فلسطینیان خودشان را قتل عام می کنند. این ضدیت با انسانیت و نژاد پرستی باید متوقف شود و ما باید با واقعیت ها روبرو شویم. بحث این نیست که فقط از برچسب تروریستی استفاده می شود، بلکه با شیطان سازی یک جریان کشتار مردم فلسطین مشروع می شود. ما همه یک ملت هستیم و تحت اشغالگری قرار گرفتیم. اسرائیل در سرزمین‌های فلسطینی در سال 1948 بنا شد. اسرائیل الان نیروی اشغالگر محسوب می‌شود. ما تصرف 78% از زمین‌های فلسطین توسط اسرائیل را قبول کرده بودیم، ولی آنها الان می‌خواهند که 22% باقی مانده آن را هم تصرف کنند. این صحنه واقعی است. اصلاً بحث بر سر حماس نیست، بلکه بحث بر سر آزادی ما و مردم فلسطین می‌باشد. ما باید به این اشغالگری پایان دهیم. ما باید کرانه غربی بیت المقدس و نوار غزه را یک سرزمین واحد کنیم و به جلو حرکت کنیم. تا زمانی که اسرائیل بدون هیچ حسابرسی و با مسئولیت کامل عمل می کند و به شهرکسازی خود ادامه می دهد و فلسطینیان را در نوار غزه به قتل می رساند، این درگیری ها هیچ پایانی نخواهد داشت. So long as Israel acts with impunity, is exempt from any kind of accountability and continues. دکتر عیاد یاقی، مدیر جامعه امدادگران فلسطین، در مورد وضعیت مجروحان فلسطینی و انهدام مراکز درمانی توسط اسرائیل با تلویزیون الجزیره مصاحبه ای انجام داد که بخشی از آن را می‌بینید. دکتر عیاد یاقی: شرایط خیلی بد است و بیمارستان‌ها بیش از حد پر شدند. مجروحین بر روی کف بیمارستان‌ها می‌خوابند. هیچ تخت آزادی وجود ندارد تا بشود حتی یک مجروح دیگر را بر روی آن گذاشت. تا به امروز به خاطر بمباران و کشتار 12 بیمارستان از دور استفاده خارج شدند. شماری از مراکز درمانی هم غیر قابل استفاده هستند. ارتش اسرائیل به مراکز درمانی حمله می کند. تا به امروز 13 کارمند بیمارستان کشته شدند و 40 تن هم مجروح شدند. آنها 15 آمبولانس را نابود کردند. این موارد علاوه بر کمبود پرسنل، تجهیزات و داروست. ادعای اسرائیل در مورد اینکه در بیمارستان ها سلاح پنهان شده حقیقت ندارد. ما در بیمارستان در حال نجات جان مردم عادی هستیم. ما در بیمارستان به مجروحان رسیدگی می کنیم. اسرائیلی ها طبق معمول به هیچ قانون انسانی احترام نمی گذارند. اگرچه آتش بس برقرار شده، اما وضعیت هزاران هزار فلسطینی آواره در نوار غزه وخیم است. آنها حداقل های زندگی را نیز ندارند. با خانه های ویران و قلب های داغدار به خاطر از دست دادن عزیزانشان. گزارشی از CNN. کریس گانس از مسئولین امدادرسانی سازمان ملل متحد در غزه:
در حال حاضر که صحبت می کنیم 250 هزار نفر در نزدیک به 90 پناهگاه در سراسر نوار غزه مستقر شدند. وقتی که می گوییم پناهگاه، منظور من مدارسی است که در وضعیت عادی مدرسه محسوب می شوند. مدارسی که صبح هزار نفر در آن حاضر می شوند و بعد از ظهر آن را ترک می کنند. برخی از این مدارس اکنون از 3500 تا 4000 تن از افراد بسیار نیازمند را که از خانه های خود کوچ داده شدند در خود دارند. علاوه بر این، آب یک مشکل عمده است. ما باید آن را از طریق تانکر برای 250 هزار نفر وارد کنیم. غذا هم همینطور است، ولی مشکل اصلی امنیت است. مردم به دستور ارتش اسرائیل خانه های خود را ترک کردند و به پناهگاه های سازمان ملل آمدند. توپخانه همان ارتش می تواند این پناهگاه ها را هدف قرار بدهد. ما باید قبول کنیم که هیچ جایی در غزه امن نیست. CNN. اگر کوچ دادن مردم ادامه پیدا کند، آیا شما مکانهای بیشتری برای آنها دارید؟ اگر آمار همینطوری اضافه بشود، آیا شما پناهگاه های بیشتری دارید؟ کریس گانس. راه حل های ما دارد به سرعت تمام می شود، ولی اگر ما داریم راه حل های خود را از دست می دهیم، مردم غزه بسیار بیشتر با مشکلات دست و پنجه نرم می کنند. نگرانی ما این است که به زودی در شرایطی قرار بگیریم که ده ها هزار و یا شاید هم صد ها هزار تن در خیابان های غزه بدون غذا، آب، سرپناه و در نهایت بدون امنیت گیر بیفتند. این واقعا نگران کننده است. Eight of our staff, eight of my colleagues have been killed in the... For 4 months. وندی شرمن رئیس تیم مذاکره کننده آمریکا بار دیگر بر طرح موضوع موشک‌های بالستیک رژیم ایران در مذاکرات اتمی تاکید کرد. آمریکا روی عقب نشینی و نیاز شدید این رژیم به جام زهر سوار شده است. مطابق قطعنامه‌های شورای امنیت در مورد تحریم‌های رژیم ایران، موشک‌های بالستیک که می‌توانند برای حمل کلاهک‌های اتمی به کار روند، باید برچیده شوند. تمامی تلاش رژیم آخوندی این است که این موضوع در دستور کار مذاکرات اتمی قرار نگیرد. اما طرف‌های غربی اصرار دارند که این بخشی از برنامه هسته‌ای است و باید در دستور کار قرار بگیرد. سایت پاسدار رضایی موسوم به تابناک چند روز پیش نوشته بود پس از چند هفته‌ای که از مقام‌های سیاسی آمریکا درباره موشک‌های بالستیک ایران اظهار نظری نمی‌کردند، وندی شرمن رئیس تیم مذاکره کننده آمریکا در جلسه استماع سنا بار دیگر این موضوع را پیش کشید. وی گفت برنامه موشک‌های بالستیک ایران بر اساس قطعنامه شورای امنیت باید جزئی از توافق جامع و مذاکرات باشد. هرچند برخی تحلیلگران معتقدند این مواضع به نوعی پاسخی به طیف‌های جمهوری‌خواه و نئومحافظه‌کاران آمریکایی است، اما واقعیت این است که همه این مواضع که مقابل دوربین‌های زنده تلویزیونی بیان می‌شود به نوعی وعده‌های غیرقابل انکار محسوب می‌شوند. به خصوص اینکه شرمن در کمیته روابط خارجی سنا به سناتورها قول داده است که همه چیز مطابق نظرات آنهاست و آنها از متن توافق جامع با ایران شگفت‌زده نخواهند شد. سایت پاسدار رضایی طرح موضوع موشکی را چماق و اهرام فشاری بر رژیم ایران می‌داند و می‌افزاید به نظر می‌رسد نخستین جنبه طرح این موضوع این است که آمریکایی‌ها که بنابر اظهارات صریح جان کری و وندی شرمن پیش از آغاز مذاکرات وین 6 تصور می‌کردند قرار است شاهد عقب‌نشینی ایران باشند، باز هم بر سنگینی چماق افزودند و به همین دلیل با طرح مجدد موضوع موشکی تلاش می‌کنند تا فشار را بر ایران حفظ کنند. سایت پاسدار رضایی با نگرانی می‌افزاید بنابراین همان گونه که پیشتر نیز پیش‌بینی می‌شد، با زمینه‌سازی‌هایی که شرمن در آمریکا با طرح موضوع موشک‌ها و پاویوز در بیان داشت، آژانس به زودی به طرح مجدد این ادعا خواهد پرداخت. بشار اسد نه فقط در سوریه دست به کشتار و قتل عام می‌زند، بلکه به آثار باستانی و میراث‌های تاریخی و فرهنگی این کشور نیز رحم نمی‌کند. گزارشی از شبکه جهانی بی بی سی.
جنگ اسد با مردم سوریه تاکنون جانهای بیشماری را گرفته است، اما میراث این کشور را هم نابود کرده است. سوریه که به عنوان گهواره تمدن شناخته می شود، دارای هزاران مکان تاریخی و مذهبی است. در حال حاضر بسیاری از آنها در حال نابود شدن هستند و تعدادی هم به صورت کامل از بین رفته است. یونسکو در بیروت یک دفتر برای نظارت بر میراث‌های تاریخی سوریه دایر کرده است. این کار برای جلوگیری از نابود شدن آثار باستانی در این کشور و همچنین ممانعت از قاچاق آنها به کشورهای همسایه میباشد. این یک قطره نیروهای صلیبی و از مهمترین قطره‌های قرون وسطی در جهان به شمار می‌رود که تاریخ آن به قرن 11 میلادی برمی‌گردد. در حال حاضر حتی این آثار باستانی از جنگ در امان نیست. نیروهای حکومت بشار اسد مدعی هستند شورشیان در آن مخفی شده بودند، به خاطر همین آن را بمباران کردند. ولی این تنها مکان تاریخی نیست که بمباران می شود. الیاهو هناوی که 720 سال قبل از میلاد مسیح ساخته شده است، در ماه می در شرق دمشق توسط نیروهای اسد توپباران شده و از بین رفته است. میراث سوریه تنها توسط بمباران نابود نمی شود، بلکه بسیاری از آن دزدیده شده و اکثراً به این کشور بازگردانده نخواهد شد. جنگ اسد با مردم سوریه فعلا ادامه دارد، در حالی که هر روز ده ها نفر جان خود را از دست می دهند. میراث تاریخی این کشور هم امنیت ندارد. باوجگیری هر بحران در هر گوشه جهان، سیاست خارجی باراک اوباما بیش از پیش زیر سوال می رود. بیعملی و مماشات هسته مرکزی این سیاست است که در بسیاری موارد عواقب فاجعه باری به بار می آورد. آسوشیتد پرس نظرسنجی جدیدی در این باره انجام داده است. نتایج این نظرسنجی ها در انتخابات پیش روی کنگره آمریکا مؤثر خواهد بود. در ابتدای روی کار آمدن باراک اوباما، سیاست خارجی نقطه روشنی در اذهان عمومی آمریکاییان نسبت به او بود، ولی دیگر اینطور نیست. در نظرسنجی آسوشیتد پرس در نیویورک که در بهار و تابستان امسال انجام شده، نارضایتی از شیوه اداره رخدادهای جهان توسط باراک اوباما به خوبی مشهود است. تأثیرات کم اوباما در طول بحرانهای نظیر جنگ در اوکراین یا درگیری میان اسرائیل و فلسطین ممکن است به نفع جمهوری خواهان تمام شود که هدفشان پیروزی در انتخابات کنگره در پاییز می باشد. وقتی در مورد نقاط پردردسر جهان سوال شد، 42% گفتند درگیری میان اسرائیل و حماس بسیار یا بی نهایت برای آنها مهم است. 60% نحوه اداره آن توسط اوباما را تایید نکردند. 40% وضعیت افغانستان را بسیار مهم دانستند. 60% نحوه اداره آن توسط اوباما را تایید نکردند. 38% اهمیت بالایی به درگیری اوکراین دادند. 57% آنچه را که اوباما در مورد آن انجام داده تایید نکردند. 38% وضعیت در عراق را بسیار مهم یافتند. 57% نحوه اداره اوباما در مورد عراق را تایید نکردند. در یک نظرسنجی جدید فقط 43% با نحوه اداره روابط خارجی توسط اوباما موافق بودند. رژیم آخوندی با قانون ممنوعیت استفاده از ماهواره همواره تلاش میکند جامعه ایران را بسته نگه دارد و بدین وسیله سرکوب و خفقان را بالاتر ببرند. اما به گفته خود نهادهای رژیم، آنها در مبارزه 20 ساله با ماهواره شکست خوردند. مرکز پژوهش‌های مدرسه آخوندی در تازه‌ترین گزارش خود اذعان کرده قانون ممنوعیت استفاده از تجهیزات ماهواره‌ای کارایی نداشته است. این مرکز با اشاره به گذشته 2 دهه از پیدایش پدیده شبکه‌های ماهواره‌ای در جامعه ایران نوشت تا کنون 3 رویکرد در برخورد با ماهواره‌ها مورد توجه بوده است: منع کامل، استفاده مدیریت شده و حمایت از ماهواره‌های همسو. در سال 1370 قطر آنتن‌های دریافت امواج در مواردی به 2 متر می‌رسید. به همین دلیل با توجه به اندازه بزرگ آنتن‌ها رشد استفاده از آنها به کندی صورت می‌گرفت.
ولی تقریبا از ابتدای سال 1372 با ورود آنتن‌های بین 100 تا 120 سانتی متری استقبال مردم سیر صعودی یافت. تا سال 1373 آنتن‌ها یا بشقاب‌های گیرنده نصب شده در بام منازل برای هر عابری در خیابان‌های شهرهای بزرگ قابل مشاهده بود. سرعت گسترش به گونه‌ای بود که موج استقبال از ماهواره به محلات متوسط نشین شهر نیز سرایت کرد و مسئله از انحصار طبقه مرفه و ثروتمند خارج شد. در ابتدای سال 1372 وزیر کشور وقت اولین واکنش رسمی درباره ماهواره را اتخاذ کرد. او در 15 اردیبهشت 1373 اعلام کرد کلیه آنتن‌های ماهواره‌ای ظرف مدت 2 ماه آینده جمع‌آوری و از نصب آنها جلوگیری خواهد شد. مرکز پژوهش‌های مجلس رژیم با اعتراف به شکست این تهدید افزود در پیش نگرفتن یک رویکرد ثابت و مشخص باعث شده که همه کارهای انجام گرفته در این حوزه به نتیجه مشخصی نرسد. از این روی در حالی که قانون منع استفاده از تجهیزات ماهواره‌ای به باور بسیاری از کارشناسان کارایی و اثر بخشی خود را از دست داده، تلاش‌های صورت گرفته برای تصویب قانون جدید به شکست انجامیده است. با خبری از مصر برنامه 20 دقیقه را دنبال می‌کنیم. عبدالفتاح السیسی رئیس جمهور مصر در مراسمی طرح ساخت کانال جدیدی به موازات کانال سوئز را کلیک زد. قرار است این طرح عظیم که حدود 4 میلیارد دلار هزینه به همراه خواهد داشت، این سریع‌ترین راه‌ها به ارتباطی آسیا و اروپا را توسعه دهد و رفت آمد کشتی‌های باری را تسریع کند. کانال جدید به طول 72 کیلومتر به موازات کانال سوئز احداث می‌شود. دولت مصر می‌گوید 17 شرکت خصوصی مصری تحت نظارت ارتش این کشور در این طرح حضور دارند. کانال سوئز 145 سال پیش ساخته شده و به یکی از شاهراه‌های تجاری میان آسیا و اروپا تبدیل شده است. در سال 2013 حدود 16600 کشتی از این کانال عبور کردند و درآمد 5 میلیارد دلاری برای مصر به همراه داشتند. درگیری‌ها در شرق اوکراین ادامه دارد. سازمان ملل متحد ابراز نگرانی کرد که گسترش درگیری‌ها به مراکز شهرهایی مانند دونتسک و لوهانسک منجر به آواره شدن گسترده مردم شود. برخی از مردم که از مناطق درگیری گریختند به دنبال سرپناه هستند. مدیر منطقه کمیساریای عالی پناهندگان سازمان ملل متحد میگوید از آنچه که هراس داریم شیوه های انجام عملیات نظامی است. شدت گرفتن درگیری ها در نواحی شهری میتواند به کوچ جمعی مردم و یا به کشتار جمعی آنها منجر شود. این وضعیت ناشی از تحریکات جدایی طلبان طرفدار روسیه است. جنرال هارولد گرینگ، یکی از مقام‌های عالی رتبه ارتش آمریکا در افغانستان، به ضرب گلوله یک سرباز افغان کشته شد. وزارت دفاع افغانستان اعلام کرد شخصی با لباس ارتش بر روی تعدادی از کارمندان دانشگاه دفاعی مارشال قسیم فهیم در غرب کابل تیراندازی کرده است. در جریان این تیراندازی 15 تن مجروح شدند. یک جنرال آلمانی نیز در میان مجروحان است. در مراسم ویژه‌ای به مناسبت 69مین سالگرد بمباران هیروشیما، شینزو آبه بر عزم کشورش برای دستیابی به جهانی عاری از سلاح اتمی تاکید کرد. 7 اوت سال 1945 حمله هسته‌ای آمریکا به ژاپن صورت گرفت. در دیدار فینال رقابت‌های تور آمریکا، دو تیم منچستر یونایتد و لیورپول در میامی با هم سفارایی کردند. لیورپول نیمه اول را با تکل جرارد از آن خود کرد، اما در نیمه دوم منچستر یونایتد با گل‌های رونی، خوان ماتا و جسی لینگارد به برتری 3-1 دست یافت تا با 5 برد از 5 دیدار و 16 گل زده به سفر پیشفصلی خود در آمریکا پایان دهد.
آخوند حسن روحانی در شهر کرد. تهدید یا تحریم تاثیرگذار نیست. ما نرمش قهرمانانه خواهیم داشت. نرمش ذلیلانه ممنوع است. تسلیم در برابر قدرت‌های بزرگ ممنوع است.